Cabin crew, take your seats for next training. سلام، من ساسان هستم و این دهمین سری از سری آموزش‌های خلبانی بوئینگ 737 هستش. در این برنامه قصد دارم به شما آموزش بدم که اگر در حین تیک آف برای موتور هر کدوم از موتورهای چپ یا راست شما اتفاقی افتاد یا موتورتون آتیش گرفت چه کار باید بکنید. خب شما اگر به سایت بلک باکس 711 برید، از اونجا میتونید انجین اوت های سیت های انجین اوت خودتون رو ببینید. مثلا اونجا اگر نگاه بکنید برای رانوی 27L نوشته که توی 269 درجه ادامه بده، پس من هدینگ خودم رو روی 269 درجه تنظیم میکنم و تا 25 مایلی ادامه بده. خب برای این کار من به FMC خودم میام، به قسمت فیکس میرم، از اینجا کد فرودگاه هیترو لندن رو که EGLL هست انتخاب میکنم و میخوام برای من یه دایره دور فرودگاه از 10 مایلی بکشه و یک دایره از 25 مایلی. خب اگر اینجا یکم زوم اوت بکنم شما خواهید دید که دور فرودگاه این دایره سبز یک دایره است که 10 مایلی و این دایره بزرگتر دایره که 15 مایلی خواستم برای من بکشه. خب آماده تیک آف میشیم. اسپید بریک های خودم رو حالت RTO قرار میدم، هوا ابری بارونیه. انجین استارت های خودم رو حالت کانتینیوس قرار میدم و چراغ های خودم درستن. موتور رو عنوان خودم رو روی 40 تنظیم میکنم. پارکینگ بریک رو میخوابونم. وقتی به حول و حوش 40 درجه رسید، 40%، دکمه تیک آف رو میزنم. و تایمر خودم رو هم برای خلبان هم کمک خلبان روشن میکنم و با پدال ها سعی میکنم هواپیما رو داخل مسیر خودش نگه دارم. خب اینجا من باید بگم که اگر زیر سرعت V1 برای موتور ما اتفاقی بیفته، ما همونجا روی رانوی میتونیم هواپیما رو نگه داریم و تیک آف رو کنسل بکنیم. ولی اگر بعد از سرعت V1 این اتفاق بیفته، سرعت هم به 80 نات رسید، مجبوریم که به تیک آف خودمون ادامه بدیم. V1 شد، روتیت و موتورم آتیش گرفت. خب هیچ کاری نمی کنم، پروسیدور رو خودم ادامه میدم تا سرعتم به ارتفاعم به 400 پا برسه. پازیتیو بریک، چرخهای خودم رو میبندم، 15 درجه نگه میدارم، مستر کاشن رو خاموش میکنم. میبینید که بله روشن شده. خب ارتفاع به 400 پایی رسید. اولین کاری که میکنم اتو تhrottle رو خاموش میکنم، وی نو و هدینگ رو روشن کرده و رو حالت اتو پایلت قرار میدم. بعد کنترل میکنم کدوم موتور درست کانفرم شد، پس این تراتل رو میبندم و کات آف میکنم. بعد از اینکه کات آف کردم این رو به بیرون میکشم
اگر هنوز ادامه داشت به سمت چپ میکشم تا خاموش بشه. خب خاموش شد. سر جاش میذارم. کاری که سریع باید انجام بدم یکی از کارهای دیگم این هستش که به قسمت پک میام، ایزولیشن والو رو میبندم، الپک خودم رو حالت آف قرار میدم و APU بلید خودم رو همون طرفی که خراب شده رو روی حالت آف قرار میدم. به بنزین خودم نگاه میکنم، اگر نیازی باشه اونا رو باید به قول معروف بالانس بکنم. خب برای بالانس کردن فیول میتونم این والو فیول خودم رو باز بکنم. بعد کار دیگه ای که من میتونم بکنم این هستش که به قسمت ترانسپاندر مود سلکتور بیام و روی TA only قرار بدم اون رو. روی TA قرار دادم. این باعث میشه که اگر هواپیما به صورت اتوماتیک بخواد جایی کلایم بکنه یا خب بالا بره، برای اینکه به موتور فشار نیاد چون تک موتور داریم میریم این کار رو جلوشو میگیره. خب نگاه میکنم ببینم الان هنوز 10 مایلی هم مونده. خب موتور من خاموش شده، با یک موتور ادامه میدم و بقیه کارهایی که باید انجام بدم برای فرود رو از ATC میتونم Air Traffic Control بپرسم. اونها به من هدینگ هایی خواهند داد و من رو به نزدیکترین فرودگاه برای لندینگ هدایت خواهند کرد. امیدوارم که این برنامه براتون مفید بوده باشه. تا برنامه آینده، خدا نگهدار.